سروزیر مملکت قاهر رسولزاده برای شناسایی از رفت اجرای دستور و سپارش‌های سرور دولت اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امام علی رحمان بخشیده به 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان به ناحیه شهر توز تشریف آورد. مهمانان را در درآمدگاه ناحیه شهر توز رئیس ناحیه جبار غفار، وزیر معارف و علم جمهوری تاجیکستان نوریدین سعید و دیگر شخصان رسمی استقبال نمودند. مهمانان را رئیس ولایت خطان حکیمزاده قربان و دیگر شخصان مسئول همراهی نموده نخست از رفت کارهای آبادانی و سازندگی در باغ مرکزی ناحیه دیدن کردند. باغ فرهنگ و فراغتی ناحیه مساحت کلان را در بر گرفته پورا تجدید و از نو برقرار کرده می شود. امروزها کارهای ساختمانی جریانی تازه داشته نصف کارهای تعمیر و ترمیم به انجام رسیدند. در حدود باغ یک امفی‌تئاتر، مجسمه پهلوان توست، اتراکسیون های گوناگون، 2 میدانچه ورزشی، اکواپارک، انشاءات فراغتی و 2 فواره ساخته می شوند. این همه دیگرگونی ها بهر استراحت و فراغت باشندگان نگرانیده شده. اطمینان است که در صورت پورا به فعالیت شروع کردن همه انشاءات پیش بینی شده این مکان به جای دوست داشته مردم ناحیه تبدیل خواهد یافت. هنگامی بازدید سروزیر مملکت به رهبریت ناحیه و متخصصان دستور داد که به آرایشات باغ و شناندن گل و گلبوته‌ها و ساختمان فواره‌های رنگین و چراغانکنی دقت بیشتر دهند. سپس از رفت کارهای ساختمانی در بینای بسیار فونکسیونی آشنایی پیدا کرده به لایحه انگاروی ساختمان شناس شدند. معلوم گردید که بنا از طربخانه، مرکز سودا، مهمانخانه، تالار ورزشی و آشخانه عبارت بوده. بعدی به استفاده دادن آن نفران زیادی صاحب جای کاری دائمی می‌گردند. ساختمان این انشاءات معیشی و فراغتی از جانب صاحبکار وطنی با جلب ساختمانچیان ناحیه روی کار آمده نیت و مقصد دارند که تا جشن بین المللی نوروز آن را با صفت خوب و اعلی به استفاده مردم ناحیه قرار دهند. کارهای ساختمانی جریانی خوب داشته برای کارگران خوراک و شرایط خوبی کاری مهیا گردیده است. یکی از جایهای تماشای و استراحت و مهمان نواز ناحیه شهر توز این میدان پرچم و نشان خواهد گردید. زیرا میدان پرچم و نشان با دید نو و طرح زیبا با استفاده مجسمه های گوناگون زمانوی و معاصر ساخته شده به جای تماشاباب ساکنان ناحیه تبدیل می‌یابد. هنگام بازدید مهمانان معلوم شد که نشان در بلندی 23 متر و پرچم در بلندی 57 متر ساخته می‌شوند. واقعا هم نشان و پرچم از رکن‌های اساسی دولتداری تاجیکان بشارت داده هر یک خلق و ملت صاحب دولت دارای رمز و نشان و دیگر خصوصیت‌های دولتداری میباشد. پرچم و نشان افاده‌گر خصوصیت‌های خاص دولتداری تاجیکان بوده برای نسل‌های آینده مایه افتخار و احترام ابدی قرار میگیرند. سروزیر مملکت قاهر رسولزاده به متصدیان بهر اجرای سریوقتی کارهای ساختمانی با صفت و زیبا و زمانوی گرداندن این میدان دستور و سپارش‌های مشخص داد. یکی از ساحه‌های افضلیانه دولت و حکومت تاجیکستان این ساحه معارف محسوب می‌یابد. امروزها در تمام گوشه و کنار ولایت ما ساختمان مکتب‌های نو زمانوی، بناهای معماری، شعبه‌های معارف، مؤسسه‌های تا مکتبی و مرکزهای آموزشی جریانی تازه دارند. در یک ناحیه شهر توز امروزها ساختمان 8 انشاءات ساحه معارف ادامه داشته آنها زینه به زینه مورد بهره برداری قرار میگیرند. مهمانان از رفت کارهای ساختمانی در بنای معماری معارف ناحیه دیدن به عمل آورده با لایحه‌های 7 ساختمان دیگر آشنا گردیدند. معلوم شد که یک مؤسسه تعلیمی در دهه رودکی، دیگر مکتب‌ها در دهه‌های بایماما و اوتاناباد، PMK 12 و دهه ایواج ساختمانشان ادامه دارند. انجام و به استفاده دادن آنها نیز به عید بین المللی نوروز راست می آید. در صورت به انجام رسیدن این انشاءات تعلیمی مسئله جای نشست خوانندگان و در 2 و یا 3 بس تعلیم گرفتن آنها از بین می رود. سروزیر مملکت هنگام بازدید تاکید نمود که چنین انشاءات زمانوی در دیگر شهر و نواحی ولایت نیز به نقشه گرفته شود. زیرا چنین شرایط خوب امکان می‌دهد که صفت تعلیم و تربیت بلند برداشته شود و شرایط کار و فعالیت متخصصان خوب گردد. سپس سروزیر مملکت محترم قاهر رسولزاده و دیگر مهمانان را رئیس ولایت محترم حکیمزاده قربان و رئیس ناحیه جبار غفار و جماعت دهات آبشاران به دیدن باغ غلبه تکلیف نمودند. همزمان در شفت باغ غلبه یک عدد تویخانه و یک میدان ورزشی ساخته شده ایستاده است که میدانچه ورزشی امروزها مورد استفاده قرار داشته نورسان و جوانان زیادی در رشته بازی فوتبال و دیگر نمودهای ورزش مشق و تمرین می‌نمایند. هنگام بازدید مهمانان 2 دسته مؤسسه‌های تعلیمی با هم قوازمایی می‌کردند. تشکیل و ساختمان این گونه ورزشگاه‌ها امکان فراهم می‌آورد که نورسان و جوانان بیشتر به حیات سالم و مشق و تمرین مشغول گردند.
ساختمان تویخانه در ماه‌های نزدیک به انجام رسیده مورد استفاده ساکنان جماعت دهات آبشاران می‌گردد. خاطررسان می‌نماییم که در ناحیه شهر توز بهر استقبال سزاوار جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان ساختمان زیاده از 370 انشاءات تعیینات گوناگون معیشی و معرفتی، فرهنگی و ورزشی در نظر است. گروه مهمانان از این موضع دیدن کرده دستور دادند که این باغ را پورا از نوسازی نمایند و برای جای استراحت و فراغت مردم و مهمانان ناحیه تبدیل دهند. این باغ مساحت کلان را در بر گرفته در صورت تجدید و ساختمان انشاءات فراغتی تشکیل اتراکسیون های گوناگون و زیبای معاصر گردانیدن آن می تواند به یک موضع آبادان و مکان تماشای سیاحان خارجی و داخلی گردد. سروزیر مملکت محترم قاهی رسولزاده از رفت اجرای کارها در ساختمان‌های جشنی ناحیه شهر توز اظهار قناعتمندی نموده بهر برطرف کردن نارسایی‌های جای داشته و باز هم تیزانیدن کارها در ساختمان‌ها به طور معاصر جهازانیدن هر یک انشاءات، چراغان‌کنی کوچه گلگشتا و در سطح بلند به راه ماندن خدمت‌رسانی در تمام بخش‌های خواجگی خلق دستور و سپارش‌های مشخص داد. گلیزار حسن و دلیل شریفов نمازعلی ارگاشov اخبار ناحیه شهر توز.